همین نفهمیدم که نفهمیدم. در بیرون میگردی همه پرابلم دارد فلان بیامد. اینجا به همه رقص رو گویا که یکم پرابلم وجود ندارد. با چی گپ شد رفیق سردار؟ تو قیماب کردی که آخی چی با دیر کردی تو؟ چی با دیر کردی؟ ساعت چند شد؟ ای خونه برو اومدم رفیق سردار. همین بیزنسمنو هم خفا نمیشن یا خیلیش بهت مرده بوده رفیق سردار. ای خونه برو اومدم تلفن فراموش کردم. برو اومدم همسایه بیزنسمن در پیش تو مگه میبخشی ساعت چند شد؟ 50 سومانی با ارزان میشه میگه. ساعت ها هیچ که فهمیده نمیشه. من پسر خودم فهمیده نمیتونم. خیلی پسر خودم آخر کنجا بای هست کو اکو هوای گفتم که برام اکادمی ملیسا خونه آینده کسب پدرش گیرد گفتم آفرین بردیم خیلی یک زوره و توالا کرده بردیم موندیم یک تورنی میکشیدیم عموما عموما 3 سال شدم اونجا خونساده یک ماه میرد یک ماه نمیرد باور کن مردک باری گپ زنم بچهای دیگه رو میگم که بچه شما تعلیم و تربیتش سوست بچه خودم هوای مردک باری من تو در دل من نگم دقیقیم دیگه 3 سال شد همین عربی شلاخه خودم کشاله کرده بورسوری من مجابه دین خونه رفتم با همین خیلی یک قطی اوچشم جنگ قطی بچه‌ام جنگ کردم تبم خیره شد گفتم یک بیرون دروازه برام در قدی کوچه هوای تازه خورم برام بعد شتم که میبینم کوراتور اکادمیا قطی وای هست کو نیم حافظ نیم ملیسا دارن کو امروخان دیگه نفهمیدم وای ملیسا یا حافظ دیگه نفهمیدم خیلی چی گپ شده است یا آدم با دو کس ممکن نیست با وای 3 تا داشته با وای رهبر قسم تربیتی هم بوده نیه دستاش پیش به طرف خانه من آمده ایستاده است گفتم هر چی باشه همین بچه چی بالا کرده گفتم که فیض الله اجم نخسته اوجش لب باید دادا جان گفتم تو چند روز شد اکادمی درس نرفتی گفت که 2 هفته گفتم گورس چه کردی آمد ساده چیا دادا شما گورزید من شرمنده میشم هر روز گفتم چی با چه من کوراتورا گفتم که دادام مردن و 2 هفته من جواب دید فرزندی بعد داغ پدر گفتن تربیت کردن در تو باور کن لیکن هر روز نریگری شهر دیچ آبادی دیدی پیشروی دیدی تمام کوچه های دیدی با بخش ملیسا میگه شکفته ملیسا خوشرو میشده یا چه بین ها همین جایی اول لباسا پوشیدم زنم چه شما خوشرو بدید من ناف خیت کردم گفتده نیه در خدای حسن جمال بینه زیباگی رو بین سردار روز به روز نریگری حالا با یک خبری نو شنیدم چه خبر طرف خونی زور کشوده شده دوشنبه با واه در آمدنش بی پول اوقات یکم دویم بی پول تمام مینوشاکی بی پول بعد وای موسیقی بی پول با اگر کدام راهش دور باشد اگر خوشش باشد با میهمانخانه جدا کرده بودیم یک از دیوان دو کاسه براحت خوب کند ها با سحر با خوراک سحری میدونیم با ماشین و شینوده بدن خانهش میبردیم با $100 میتودیم میبخشید شما تو نمود طرفخانه رفتگین؟ نه نرفتیم مولی ای کجا میدونی نبود ای دینه ینگیت که فوخی استا ای بچه استا بس فوخیمون آدم نمیخوام یک بار 2 بار ای بله میدونی خودت ای بله میدونی آدم رو تلا بکنی خب رفت سردار اون اونجا نکن زده میارن تیم طرفا استا نکن زدن نصیحت کرده آوردن است چی گپ شناخته کیم کی با ماننده بخیلی یعنی شوبای خود مانا تسل خبر بگیرین شناخته فهمیدم شناختم تو مزه نیست می یک ماه شد چراغ کورا سرخ میگذره آخه میگه که سرخ میگذره که گپ نزن ساغره می مردک ساغره ساغره رفیق سردار 4 بار او شد برو اومدی با هم خیلی میکنی تو ها ساغره پلاش ساغره را نگاه کن رفیق سردار چی گپ تو چی در دوری همین شهرچه بی خطر به فقط رسم ماشینی تو آخه او کامera را کم عزت حرمت نکنم یگان بار ما کامera پیاده میگذارم تلخم میکفه که نقپم یه روز پیش خود خالی که داشتم سر توفلی ما صورت گرفته گفت که خطا چه خیلی گفتم توفلی ما یکا پوتت کرد یکا توفلی بلند رنگ بالون توفته از خود میگه که گفتم اکای توفلی ها بگردن نگرفتم گفتم اکا بگردن مال توفلی تو رسم ماشینت هست او شافیارش او تغم بود در سر چنبرک رول تغم بود تو در کجا بودی من مسافر بودم پاساژیر
خب هیچی نگفتیم همه آخه گفتم میگه پول خدمت بارو میگه سرسوم یک تاقوی یه تاقم اگه جو سرسوم تاقاش سرسوم ده پول جریمه همشه میسپاره یه وجدان ایستونیم تاقم سومی نداره که نام بخره در خانه نونه سرکوپ میکنن نخرن اکا اون نداره نون خیلی اکا ما گفتم که تاقا امی سویتافورو امی کامرا برای فایده ما ببین کامرا که ساخت کردن نه صدمه نه اگون مثلا میگم خطاگی های این با فایده ما گفتم سرخ نگذار تاقا میگذارم میگه تاقا دیوانه های باد با میگذارم با امو سرخم میگم آره تاقا بچه سرخه نگذاریش میگه تاقا دیوانه های ساوز نمیام میستا میگم ساوز برای گذاشتن سرخ برای استادن میگه رنگی تاقا دیده دیوانه ها بسیار های میگه ایستا این سر شما به چیگم شد یک باره رفیق سردار علمی دیره بیدار نکنید اینقدر داوداو که هیچی نشد می یگان توابدی چینی نمان میلی نمان حتی سپیرت قدی قلمپور ریزه کرده شکیدم یا باره قاق شد رفیق سردار خد چیزی که خدا نداد نریشد باور نکنید رفیق سردار بابام هم خیلی سرا را تبابت میکنه چی؟ بابام هم خیلی سرا را تبابت میکنه مویسر میبرورن بابای تکی با بابام طبیب خلقی های بیامانی تمامی طبیبات کدی دلم یخ گشت همین طبیبا برای چی؟ یکیش آو کدی یکیش الاو کدی با روز دیدم یکیش خداجنی بوده این وقت است با تانی و بیچاره بدبخت فلامست که پور کده امضا منصوره یک دم اونجا بکده بیا خیلی همه مایلش ما باور میکنی ده حیات عمرم دیدم که دست کردی توبت میکنم نه دیدم الهی توبه که لاو کردی توبت کنی نشون است این است مایلش با چی؟ با یک طبیب دیگه و بخیلم وقتی به حافظ بله عموده برو مده سرود کردی توبت میکده کدام سرود؟ بلا لزاره ساقی من بیاره بلا لزاره سردار بود هستند یه شکرانه طبیبا همین خیلی بسیار که هر اصول که توبت میکننی اصولی توبت نکردگی بابای تو چکل بود؟ حالی مایلش اینه همه مایلش اینم رنگ همین سیرالوی ترکی باره هر روز یه پوسکی نو برو بسودی دیده دیدم یکی دیگه 2014 چخه؟ دادازش 2 متر شدن پوف کنه گشته مردم همیشه نمیدونم برای هوای رفت کپتن احتیاج شده در خیلی طبیبا حضر کنی به هر حال اصولش چکل بود؟ بابام شلنگ نداره بابام شلنگ نداره چی؟ ما به هزارم که به هر حال کپتن احتیاج بابام مسئولیت همین طبیعت خود مخصی توابت چی کردی؟ اینا مثال میگم خیلی سر آینه سره همین جورا 500 گرم اصلی توزای خوالینگا میگیری خطی 500 گرم اصلی توزای دنگره را رس میکنی بعد چی نشو دست نکنون؟ بعد جورا همو اصلا در افتون میمونی که گرمی میزن اصلا بعد میگین همو اصلا کمتر سپید میرزی بود در سرم خیلی آینه سر رو میشکی خیلی بعد اصلا گرفتی شکلی بعد چی؟ بعد همین جورا رد همین طرف خوالی طرف دیشنبه اومدن میگین همین چی؟ پشه حشراتی که پرنده که میپره کو شیرین را نقص ببینه کو همون پشه مشه طرفی میگم سمخیلی سر رو هجوم میکنن سر پری پشه میشه پری پشه میشه خیلی بعد چی پوری پشه شد بعد چی؟ بعد جورا همین ویخی سرش دارم تا یک قرصک میزنم خیلی خیلی بعد چی قرصک زدی بعد چی؟ بعد پشه میپرن خیلی پرید بعد چی شد نکنون؟ بعد لینگوشو میبونم بالا سرده رئیس قطعی توابت دید تو چی اکو سری کپتن مانا پشخونه میکنیم یکو تو یه ما توابت رفتم بابام هم خیلی توابت میکرد توابت یکی ما شکایت داریم چی شکایت داری تو؟ این همی 3 ساعت پیش سگی همسر من را گزید کی؟ همی 3 ساعت پیش دکتر رفتی؟ ای کجا دکتر میرم اکا تیز رو 44 تا اوکل کو تست کن که دیوانه میشه تست دفتر اکا یک اوکل 100 تومان ای 45 اوکل 4500 تومان بشوا ای دبم رو مرزون نخالت اکا های گزیدم این سگی خیلی است ما در شهر اومن یگان سگی در جای نموندیم فهمیدی تو روش کردی در کجا بوده این سگی توی گزده سگی کی باشد باید؟ سگی کدام بیفته؟ 6 ماه شد نگزم اکا 6 سال شد نگزم نام فامیلیت؟ نامی کریم فانور تخلصم جخه رفتیم جخه جخنی نگنم
جاخا تمام سراغا 21 خانه نعمت قرباب کوچه نعمت قرباب نعمت قرار خونه 21 تمام همسایه کی اوه همسایه جانوف خنجر جانوف خنجر خونه خانه 22 22 جای کارش میدونی اوه. گازم هازی میریم اونجا عملیات 2014 میگه پرپچون کده میبریم ای جای کارش جای کارش جای کارش جای کارش پالکونی که میلیسای اکا پالکونی که میلیسای روچکا نوریساده کوچ خیلی کده رفیق سردار ما با روچکا دارم روچکا نوریساد ما دارم با یه روچکا اگه روچکا تو نمی‌نویسد روچکا نوریساد اوه خیلی اکا 6 بار مراجعت کردن پیشش مو 6 سردار ده در وقت همین کبی پالکونی که میلیسای روچکاشو نمینوشته که وا تو چی پخ کردی تو پخ نکردم. برگ نمی‌کردم بابا بچه بابا